اگه دوست دارین طرز تهیه یک کیک فوق‌العاده خوشمزه و شیک مخصوص پذیرایی صبحونه عصرونه بهتون آموزش بدم، با من همراه باشین. یک کیک فوق‌العاده خوشمزه با یه طرز تهیه آسون میریم که با هم درستش کنیم. مواد لازم برای درست کردن این کیک خوشمزه: 250 گرم آرد، 2 قاشق مرباخوری سرصاف بیکینگ پودر، تخم مرغ 3 عدد، ولی اینجا چون تخم مرغای من کوچیک بود جمعش باید میشد 180 گرم. خب من 4 تا گذاشتم. بهتره که وزن کنی که با پوست 180 گرم بشه. پودر هل سبز 1 قاشق مرباخوری، زعفرون هم به هر میزانی که خودتون دوست داشتین دلخواهه. روغن مایع 110 گرم، عسل 2 قاشق غذاخوری، گلاب 80 گرم که عسل رو داخل گلاب میریزین تا حل بشه. ماست خامه‌ای 50 گرم، شکر 150 گرم، وانیل هم که 1/4 قاشق چایخوری بود و 1 پنس هم نمک که بهتره داخل آردتون با بیکینگ پودر مخلوط کنیم و آردتون رو 3 بار الک کنیم. شکر، تخم مرغ، پودر هل، وانیل و زعفرونمون رو میریزیم توی همزن و به مدت 1 دقیقه در حد همزده شدن اینو همزن رو روشن میکنم تا حتما هم دورگیریاتون نره دورگیری کنیم. زیاد هم بزنید، در همین حدی که همه مواد با هم مخلوط بشن. بعد گلاب و عسل رو که مخلوط کردیم با هم میریزیم. بعد از اون روغن و بعد ماست همزده. خب گلاب و ماست و روغن در حد همین که فقط هم زده بشه، نیاز نیست زیاد هم بزنین این مواد. بعد از اون شروع میکنیم به اضافه کردن آرد که با بیکینگ پودر و 1 پنس نمک ترکیبشون کردیم و 3 بار الک کردیم. شروع میکنیم اونو اضافه کردن به این موادمون، به مایع کیک. آردو کم کم اضافه میکنیم، دیگه نیاز به همزن برقی نداریم. با یه همزن دستی اول یه مقدار کم اضافه میکنیم و با همزن دستی دورانی شروع میکنیم زدن. بعد همه آردو میریزیم و دورانی شروع به هم زدن. مایع کیکمون بعد به این حالت در بیاد، همینقدر لطیف و این رنگ زردش هم که مال زعفرونه. خب این آماده میشه که بریم بریزیمش توی قالبای از قالبامون. اگه از کاغذ روغنی استفاده میکنین که نیاز به چرب کردن نداره، ولی اگر که استفاده نمیکنین حتما ته قالبتون رو چرب کنین. این کاغذها رو میذاریم داخل قالب. حالا مایع کیکمون رو میایم و میریزیم داخل این قالب ها.
قالبامون رو داخل فر گذاشتیم. دمای 175 تا 180 فر برقی و به مدت 30 دقیقه میره برای پخت. خب کیکمون آماده شد. به به، نگم از رنگ و عطر خوبش. خب میذاریمشون اینجا که خنک بشن. خب دوستان، همین که از فر آوردیم بیرون تا هنوز کیک داغ هست، مقداری عسل میریزیم روی سطح کیکمون. چون تا موقعی که داغ هست به راحتی عسل مقداری گرم میشه و پخش میشه همه جای کیک. خب دوستان، عسل رو میریزیم برای اینکه بعد بتونیم، حالا هر چیزی که شما دوست دارین، میتونین فقط کنجد بریزین، میتونین پودر نارگیل بریزین، پودر پسته، ولی من کنجد، پودر نارگیل و پسته رو با هم ترکیب کردم و همزمان که هنوز گرم هست کیک و از دما نیفتاده، این پودر رو میریزیم روی عسل. هم چسبنده است و به راحتی روی این میچسبه و یه طعم بقلوایی بی‌نظیر بهش میده. خب کیک خوشمزه ما آماده شد. این کیک مناسب عصرونه، صبحانه و پذیرایی هستش. بی نهایت خوش‌طعم و خوشمزه است. نوش جونتون. فقط بافت کیک رو ببینین دوستان، عالیه. طعم و مزه‌ش هم که دیگه بی‌نظیره.